السلام علیکم دوستان عزیز. مهاجرانی که از ملک تاجیک در ملک روس و در کجایی که غریب هستند شهد غریبی چشیده ایستاده‌اند، با خاطریت آنها میرسانم که یک چند شعر و غزل غریبی نوشته مرا گوش کرده و پس را فراموش نکنند. در حلقه غریبی محکم خلاصگرم کو، باشند قوت دل یار و برادرم کو. بیگانه ام در اینجا هوس دیگرم نیست، بسیار بینوایم فریاد دلبرم کو. در سینه پردردم آتش غم سوزد، در سینه پردردم آتش غم سوزد. سرگشته چون گدای آغوش مادرم کو. ما را پدر پرستید مهنت و سرفرازی، بازی دادرک و خنده خواهرم کو. بعد از شما پدرجان ای مادر مشت پر، بعد از شما پدرجان ای مادر مشت پر. پشت درت روم گر مهر برادرم کو. هرگه می کردم سفر من با دعای مادر، هرگه می کردم سفر من با دعای مادر. محتل من بود چه مادر در برم کو. ای دوستان جانی با صد مهربانی، بالای سر فرزند خورشید خاورم کو. بالای سر فرزند خورشید خاورم کو. ای خداوندی توانا نظر به سوی ما کن، هر غریب خسته ای را از غم و غوسه جدا کن. دل پردرد دارم از غم و درد جدایی، دل دردمند دارم از غم و درد جدایی. در غریبی مردکاریم بهر ما صبر عطا کن. ای خدا روزی نکوده بر من و بر اهل جامع، زار و نالان و غریبیم نظر سوی گدا کن. از تو می خواهم مدد ای خالق ارض و سما، رزق هر یک این غریب تا به آن عرش علا کن. یا خدا تو مهربانی، یا خدا تو مهربانی، هستی و تو جاویدانی. المدد المدد بر هر غریب درد ما امروز دوا کن، درد ما امروز دوا کن. سلامت باشید.